وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. و آنانی که به دیدار ما در روز قیامت امیدی ندارند میگویند چرا برای ما فرشتگان فرستاده نشدند یا چرا پروردگار خویش را نمیبینیم. ایشان واقعا خود را بزرگ پنداشتند، یعنی به خود مغرور شدند، تکبر ورزیدند و سرکشی بزرگی را مرتکب شدند. یوم یرون الملائکة لا بشرى یومئذ للمجرمین ویقولون حجرا محجورا. روزی که فرشتگان را ببینند در آن روز این دیدار برای گناهکاران مژده نخواهد بود و میگویند ما را امان دهید، امان برگشت ناپذیر. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. و به هر آنچه در زندگی خیش انجام دادند رو آوردیم و آن را مانند ذره‌های غباری که در هوا تیت شود پراگنده ساختیم. اصحاب الجنة یومئذ خیر مستقرا و احسن مقیلا. اهل بهشت در آن روز از بهترین قرارگاه و بهترین رهایشگاه برخوردارند. و یوم تشقق السماء بالغمام و نزل الملائکة تنزیلا. و روزی که آسمان با ابرها شکافته شود و فرشتگان به گونه منظم فرو فرستاده شوند. الملك یومئذ الحق للرحمن وكان یوما علی الكافرین عسیرا. پادشاهی در این روز از آن خدای رحمان است و آن روز بر کافران واقعا دشوار است. و یوم یعض الظالم علی یدیه یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا. روزی که آدم ستمگار دست خود را میگزد و میگوید ای کاش من با رسول راهی را برمیگزیدم. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. وا ویلا، ای کاش من هرگز فلانی را دوست نمیگرفتم. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وكان الشیطان للانسان خذولا. بیگمان مرا از یاد راهنمایی های خدا بعد از اینکه به سراغ من آمده بود گمراه ساخت و شیطان همواره فریب دهنده انسان است. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. پیامبر گفت ای پروردگار من، بیگمان قوم من این قرآن را به کنار گذاشتند. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. و بدین گونه برای هر پیامبری دشمنی از میان مجرمان قرار دادی و برای تو پروردگارت به حیث رهنما و مددگار کافی است. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتیلا. کافران گفتند چرا قرآن به او به یک بارگی نازل نشد؟ این چنین نازل شده است تا با آن دل تو را استوار گردانیم و ما آن را برای تو به گونه مرتب و منظم نازل گردانیدیم. ولا یأتونک بمثل الا جئناک بالحق و احسن تفسیرا. هیچ مثال را برای تو نمی آورند مگر اینکه ما به جواب آن حق و بهترین تفسیر را به تو نازل می کنیم. الذين يحشرون على وجوههم الى جهنم
شر مكانا وأضل سبيلا. آنانی که به روحهای خیش و دوزخ گرد آورده می شوند هم ایشانند که بدترین موقف و دورترین موقعیت را از راه راست دارد. ولقد آتینا موسی الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزیرا. و بیگمان به موسی کتابی را دادیم و همراهش برادر او هارون را به حیث وزیر گردانیدیم. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدمیرا. و گفتیم به سوی قومی که آیات ما را تکذیب کردند بروید و ایشان را به گونه تباه ساختیم. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. و قوم نوح هنگامی که پیامبران را تکذیب کردند ایشان را غرق ساختیم و ایشان را برای مردم مایه عبرت گردانیدیم و برای ستمگاران عذاب دردناک آماده کردیم. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. و همچنان عاد، ثمود و اصحاب الرس و بسا اقوام دیگر را که در این میان بودند. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبیرا. و برای هر یک ما مثال ها زدیم و چون به آن توجهی نکردند همه ایشان را به گونه هلاک گردانیدیم. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. و حتما آنها از کنار شهری که بر آن باران شومی باریده بود گذشتند. آیا آن را نمی دیدند بلکه زنده شدن بعد از مرگ را توقع نداشتند. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. و چون تو را ببینند جز به تمسخر نمیگیرند و میگویند آیا این همان کسی است که خدا او را پیامبر فرستاده است؟ إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. بیگمان نزدیک بود که ما را از پرستش خدایان ما گمراه سازد اگر بر آن استقامت نمی کردیم، مگر چون عذاب را ببینند بیدرک می فهمند که چه کسی گمراه تر است. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. آیا آن کسی را دیدی که هوای نفس خیش را معبود خیش گرفت؟ آیا تو می توانی که ضامن رهیابی او شوی؟ یا می پنداری که بیشتر ایشان می شنوند و می فهمند؟ ایشان نیستند مگر مانند چارپایان، بلکه ایشان از آنها هم از جهت راهیابی گمراه ترند. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. آیا ندیدی پروردگارت چگونه سایه را گسترده است و اگر میخواست آن را ساکن میگردانی سپس آفتاب را دلیل وجود آن قرار دادی، سپس آن را آهسته آهسته به سوی خود جمع کردی. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. و اوست که شب را به شما لباسی گردانی
و خواب را مایه آرامش و روز را وسیله فعالیت و زندگی. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا. و اوست که بادها را به حیث مژده در پیش رحمت خود فرستاد و آب پاک کننده را از آسمان فرود آوردیم. لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. تا با آن سرزمین مرده را زنده کنیم و آن را به چارپایان و مردم بسیاری که آفریدیم بنوشانیم. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. بیگمان آب و نعمتهای دیگر را در بینشان به شکلهای گوناگون تقسیم نمودیم تا پند گیرند، ولی بیشتر مردم از هر حالت جز ناسپاسی ابا ورزیدند. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. اگر می خواستیم در هر دیاری بیم دهنده می فرستادیم. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. بنابراین از کافران اطاعت مکن و با ایشان به وسیله این قرآن جهاد بزرگ و همه جانبه را به راه انداز. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. و اوست که دو دریا را کنار هم جاری گردانید، یکی گوارا و خوشطعم و دیگر شور و تلخ، و در میان آنها برزخی قرار داد، حایل غیر قابل نفوذی. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. و اوست که بشر را از آب آفرید، سپس برای او نسبی و خویشاوندی قرار داد و پروردگارت به هر چیز تواناست. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. ایشان جز خداوند چیزهایی را میپرستند که برایشان سود و زیانی نمیرساند و برخی دیگر از افراد کافر در برابر پروردگار خود پشتیبان برخی دیگرند. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. و تو را نفرستادیم مگر مژده دهنده و بیم دهنده. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. بگو من در این امر از شما مزد نمیخواهم جز اینکه هر که بخواهد به سوی پروردگار خود راه را برگزیند. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. به ذات توکل نما که زنده است و هرگز نمیمیرد و صفات ستوده او را به پاکی یاد کن و کافی است که خداوند به گناه بندگان خود آگاه می باشد. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. اوست که آسمان ها و زمین و آنچه را که در میان آنهاست در 6 روز آفرید، سپس بر عرش مستولی شد. او رحمان است، پس در مورد او از شخص آگاهی بپرس. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ
چون به ایشان گفته شود به خدای رحمان سجده کنید، میگویند رحمان چیست؟ آیا ما به چیزی سجده کنیم که تو به ما امر میکنی؟ و این روش جز آن که به نفرتشان میافزاید حاصل ندارد. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. با برکت است ذاتی که در آسمان برج‌های آفرید و در آن چراغ و ماه نوربخشی قرار داد. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. اوست که شب و روز را جانشین یکدیگر گردانید برای کسی که بخواهد پند گیرد یا بخواهد سپاس گذارد. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. بندگان خدای رحمان کسانی اند که بر زمین با تواضع و آرامش راه می روند و هنگامی که نادانان ایشان را خطاب می کنند می گویند سلام. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. آنانی که به حضور پروردگار خود به سجده و قیام شب زنده‌داری می کنند. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. آنانی که میگویند ای پروردگار ما از ما عذاب دوزخ را بازدار، بیگمان عذاب آن شدید و دائمی است. إنها ساءت مستقرا ومقاما. واقعا که این بد قرارگاه و اقامتگاهی است. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. آنانی که چون خرج میکنند نه اسراف میکنند و نه هم سختی میکنند و روششان اعتدال میان این و آن میباشد. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. آنانی که با خداوند معبود دیگری را نیایش نمی کنند و انسانی را که خداوند قتل او را حرام ساخته است جز به حق نمی کشند و زنا نمی کنند و کسی که چنین کند جزای آن را می بینند. عذاب برای او در روز قیامت دوچندان می شود و او در آنجا به خواری و برای همیشه می ماند. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. مگر کسی که توبه کند، ایمان آورد و عمل صالح انجام دهد، چنین مردمی اند که خداوند بدیشان را به نیکویی تبدیل می کند و خداوند بخشاینده و مهربان است. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. و هر کسی که توبه کند و عمل نیکو انجام دهد پس اوست که واقعا به خداوند به طور پسندیده رو می آورد. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. آنانی که گواهی ناحق نمی دهند و به کار باطل حاضر نمی شوند
و چون با لغو و کار بیهوده برخورند از آن بر روش بزرگوارانه در میگذرند و آنانی که چون به آیات پروردگار خیش پند داده شوند بر آن کر و کور نمیافتند، این پندها را نادیده نمیگیرند. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. و آنانی که میگویند پروردگار ما از همسران ما و فرزندان ما برای ما نور چشمان ارزانی کن و ما را برای پرهیزگاران پیشوا ساز. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. هم ایشانند که به جزای آنکه صبر کردند بهشت برین را صاحب میشوند و در آنجا ایشان با تحیت و سلام روبرو میشوند و در آنجا جاودانه به سر میبرند و چه قرارگاه و اقامتگاهی نیکویی. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. بگو اگر دعای شما نباشد پروردگار من به شما اهمیت قائل نمی شود، بلکه شما واقعا او را تکذیب کردید، پس به زودی این مجازات بر شما لازم می گردد. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت باره. طاسیم تلك آیات الكتاب المبین. طاسیم میم، این آیات کتابی است که حق را آشکار می سازد. لعلك باخع نفسك الا يكونوا مؤمنین. شاید تو از پی ایشان خود را از شدت اندوه هلاک گردانی به این که چرا مسلمان نمی شوند. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. اگر بخواهیم از آسمان بر ایشان نشانه فرود می آریم که در برابر آن گردنهایشان خم گردد. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. هیچ پند جدیدی نیست که از جانب پروردگار رحمان به ایشان بیاید مگر آنکه از آن رو برتابنده اند. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ایشان واقعا پیام حق را تکذیب کردند، ولی به ایشان در مورد آنچه به آن استهزا می کردند به زودی آگاهی لازم خواهد آمد. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. آیا به زمین ندیدند که چه تعداد از هر جنس مفیدی را در آن گنجانیدیم؟ إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. بیگمان در این نشانه است، اما اکثرشان مسلمان نبودند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. حقا که پروردگار تو هم اوست صاحب قدرت منی و مهربان. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. و بیادار هنگامی را که پروردگار تو به موسی ندا داد که برو پیش قوم ستمگار قوم فرعون، آیا ایشان از خدا نمی ترسند؟ قال رب إني أخاف أن يكذبون. موسی گفت ای پروردگار من واقعا می ترسم از این که مرا تکذیب کنند. ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى
هارون و سینه من تنگ می شود و زبانم روان نیست، یعنی بندش دارد، پس با هارون نیز رسالت بخش. ولهم علی ذنب فأخاف أن يقتلون و افزون بر آن ایشان بر من ادعای جرمی دارند که می ترسم مرا بکشند. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. خداوند گفت چنین نیست، آنها به شما سیب رسانیدن نمی توانند، پس هر دوی شما با نشانه های ما بروید، بیگمان که ما با شماییم و شنونده این جریانات می باشیم. فأتیا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمین أن أرسل معنا بني إسرائیل. شما هر دو نفر نزد فرعون بروید و بگویید ما فرستاده پروردگار عالمیانیم که با ما بنی اسرائیل را بفرست. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. فرعون گفت آیا ما تو را در کودکی در میان خود پرورش نکردیم و تو سالیان درازی از عمر خود را در میان ما نگذراندی و آن کرده خود را انجام دادی و تو از ناسپاسان؟ قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. موسی گفت من این کار را در حال ناخبری کردم. ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. از پیش شما گریختم چون از شما ترسیدم. در این دوره بود که پروردگارم به من قدرت بخشید و پروردگار من مرا از پیامبران گردانید. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. و آیا این نعمتی است که آن را بر من منت می‌گذاری که بنی اسرائیل را برده ساختی؟ قال فرعون وما رب العالمين. فرعون گفت چیست پروردگار عالمیان؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. موسی گفت پروردگار آسمان ها و زمین و آنچه میان آنهاست اگر اهل یقینید. قال لمن حوله ألا تستمعون. فرعون به کسان دور و بر خود گفت آیا نمیشنوید؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. موسی گفت پروردگار شما و پروردگار نسل های پیشین شما. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. فرعون گفت یقینا پیامبر شما آنکه به سوی شما فرستاده شده دیوانه است. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. موسی گفت پروردگار مشرق و مغرب و هر آنچه در بین این دوست اگر عقل دارید. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. فرعون گفت اگر جز من معبودی بگیری تو را از زندانیان خواهم ساخت. قال أولو جئتك بشيء مبين. موسی گفت آیا حتی اگر به تو نشانه روشنی بیاورم؟ قال فأت به إن كنت من الصادقين. فرعون گفت اگر راست میگویی آن را بیاور. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. در این حال موسی عصای خود را افکند و ناگهان آن عصا به گونه آشکار اژدهایی شد. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. و باز
دست خود را از گریبان کشید، ناگهان برای بینندگان سفید درخشنده می نمود. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. فرعون با بزرگان دور و پیش خود گفت این شخص واقعا جادوگری داناست. يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. میخواهد شما را با سحرش از سرزمین شما بیرون سازد. پس مشوره شما چیست؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. گفتند او و برادرش را مهلت ده و به شهرها کسانی را بفرست که مردم را جمع آوری کنند و از میان ایشان ساحران ماهر را برای تو بیاورند. فجمع السحرة لمیقات یوم معلوم. و این ترتیب ساحران به همان روز مشخص جمع آوری شدند. وقیل للناس هل انتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبین. و به مردم گفته شد آیا شما نیز در این اجتماع اشتراک میکنید تا باشد که ما ساحران را پیروی کنیم اگر پیروز شوند. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبین. چون ساحران آمدند و فرعون گفتند آیا برای ما پاداش مناسب دادن می شود اگر ما برنده شویم؟ قال نعم وإنكم إذا لمن المقربین. فرعون گفت بله و یقینا در چنین حالتی از مقربان خواهید بود. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. موسی به ساحران گفت بیفکنید آنچه را تو میخواهید بیفکنید. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. در این حال ساحران ریسمانها و عصاهای خود را افکندند و گفتند به عزت فرعون ما یقینا پیروز میشویم. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. سپس موسی عصای خود را افکند و همان دم هر آنچه تزویر کرده بودند همه را به کام خود فرو برد. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. ساحران به اختیار به سجده افتادند و گفتند ما به پروردگار عالمیان همان پروردگار موسی و هارون ایمان آوردیم. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. فرعون گفت آیا به او ایمان آوردید پیش از این که من برای شما اجازه بدهم؟ یقینا او سرکرده شماست که به شما سحر آموخت، اما به زودی به سرنوشت خود پی خواهید برد. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. به یقین دستها و پاهای شما را از طرف مخالف قطع می کنم و بیگمان همه شما را به دار می کشم. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. گفتند باکی نیست چون بیگمان ما به سوی پروردگار خیش بازگشتنی هستیم. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. توقع داریم پروردگار ما خطاهای ما را بیامرزد چون ما نخستین کسانی هستیم که ایمان آوردیم. وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. و به
موسی وحی کردیم که بندگان مرا شبانگاه از مصر ببرد و یقینا شما تعقیب میشوید. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. آنگاه فرعون به همه شهرها کسانی را فرستاد تا مردم را جمع کند. إن هؤلاء لشرذمة قليلون. و به ایشان بگویند اینها یعنی بنی اسرائیل گروه اندک و پراگنده اند. وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. و بیگمان ایشان ما را شدیداً خشمناک ساختند و ما همه مسلح و آماده پیکاریم. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل. پس ایشان را از باغها و چشمسارها خارج گردانیدیم و نیز از گنجها و مقام و منزل گرامی. آری این چنین و بر بنی اسرائیل اینها را میراث دادیم. فأتبعوهم مشرقين. به این ترتیب ایشان را در هنگام طلوع آفتاب تعقیب کردند. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. چون این دو گروه یکدیگر را دیدند یاران موسی گفتند واقعا که ما دستگیر شدگانیم. قال كلا إن معي ربي سيهدين. موسی گفت هرگز نه، واقعا پروردگار من با من است، او به زودی مرا رهیاب می سازد. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. در این حال به موسی وحی کردیم که عصایت را به دریا بزن. پس دریا شق شد و هر قسمت آن مانند کوه نهایت بزرگ گردید. وأزلفنا ثم الآخرين. گروه دیگر را در آنجا نزدیک آوردیم. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. موسی و همه آنانی را که با او بودند نجات دادیم. ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. سپس دیگران را غرق کردیم. بیگمان در این رویداد نشانه است، اما اکثر ایشان ایمان نیاوردند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. و بیگمان پروردگار تو هم اوست صاحب قدرت منی و مهربان. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. و بر ایشان خبر ابراهیم را بخوان چون به پدر خیش و قوم خیش گفت چی چیز را می پرستید؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. گفتند بتانی را می پرستیم و به خدمت آنها مجاوریم. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون. گفت آیا این بتان از شما می شنوند هنگامی که به آنها نیایش می کنید یا آیا به شما سودی یا زیانی می رسانند؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. گفتند نه، بلکه پدران خود را یافتیم که چنین می کردند. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين
آنچه را شما و پدران و پیشینیان شما می پرستیدید آنها همه به من دشمنند مگر پروردگار عالمیان، آن که مرا آفرید و باز مرا رهیاب می گرداند، آن که مرا غذا می دهد و آب می دهد و هنگامی که مریض شوم او مرا شفا می دهد و آن که مرا می میراند و باز مرا زنده می گرداند، آن که امیدوارم خطاهای مرا در روز جزا بیامرزد. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. پروردگار بر من حکمت افزایی کن و مرا به صالحان پیوست گردان. برای من در امتهای آینده ذکر خیر را قرار دی. مرا از وارثان بهشت سرشار از نعمتها بگردان. واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. پدرم را بیامرز، بیگمان او از گمراهان بود و مرا در روزی که آدمیان بر انگیخته می شوند رسوا مکن، روزی که ثروت و فرزندان سود نمی بخشند جز آن کسی که به حضور خداوند با قلب سلیم بیاید. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون. در آن روزی که برای پرهیزگاران بهشت نزدیک می شود و دوزخ برای گمراهان ظاهر می شود و به ایشان یعنی مشرکان گفته شود کجاست آنچه را می پرستیدید و جز خدا آیا این معبودان شما را کمک کرده می توانند یا در حد اقل از خود دفاع کرده می توانند؟ فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. به این ترتیب اینها یعنی معبودان باطل و پیروان گمراهشان در آن نیگونسار می شوند و همه لشکریان ابلیس نیست. قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون. ایشان در آنجا در حالی که به مخاصمه می پردازند خطاب به معبودان باطل خیش می گویند با خدا که ما در گمراهی آشکاری بودیم که شما را با پروردگار عالمیان برابر می پنداشتیم و ما را جز مجرمان کسی گمراه نکرد. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. اکنون ما کسانی را نداریم که از ما شفاعت کنند و نه هم دوست گرم یعنی مهربان. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. اگر برای ما بازگشتی به دنیا باشد از مؤمنان می باشد. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. بیگمان در این رویداد نشانه است ولی بیشتر ایشان مؤمن نیستند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. حتی که پروردگار تو هم اوست صاحب قدرت منیب و مهربان. كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. قوم نوح پیامبران را تکذیب کردند چون برادرشان نوح برایشان گفت آیا از خدا نمی ترسید؟ إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من
فاتقوا الله وأطيعون. بیگمان من برای شما پیامبر امین هستم. باری از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. از شما بر این تبلیغ خویش پاداش نمی جویم، نیست پاداشم مگر بر پروردگار عالمیان. لذا از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. گفتند آیا ما به تو ایمان آوریم در حالی که پسترین مردم تو را پیروی کرده اند؟ قال وما علمي بما كانوا يعملون. نوح گفت آیا چی میدانند که ایشان چی اعمال داشتند؟ إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. نیست حسابشان مگر بر پروردگار من اگر شعور داشته باشید. وما أنا بطارد المؤمنين. من مؤمنان را از پیش خود نمیرانم. إن أنا إلا نذير مبين. من نیستم مگر بیم دهنده آشکار. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. گفتند ای نوح اگر تو از این دعوت خیش دست بردار نشوی از جمله سنگسار شدگان خواهی شد. قال رب إن قومي كذبون. نوح گفت ای پروردگار من براستی قوم من مرا تکذیب کرده. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. پس تو در میان من و میان ایشان با گونه آشکاری فیصله کن و مرا و مؤمنانی را که با من هستند نجات بدی. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين. پس ما او و همراهانش را در کشتی مملو از انسان و انواع حیوانات نجات دادیم، سپس بقیه را بعداً غرق ساختیم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. بیگمان در این نشانه است اما اکثر ایشان مؤمن نبودند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. و بیگمان پروردگار تو هم اوست صاحب قدرت منی و مهربان. كذبت عاد المرسلين. قوم عاد پیامبران را تکذیب کردند. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. چون برادر ایشان هود گفت آیا شما از خدا نمی ترسید؟ إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. من برای شما پیامبر امانتکاریم، لذا از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. از شما بر این تبلیغ خویش پاداش نمی جویم، نیست پاداشم مگر بر پروردگار عالمیان. أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم جبارين. آیا در هر جای بلندی از روی بلهوسی نشانه آباد می کنید و برای خود قلعه‌های مستحکمی می سازید تا مگر جاودانه بمانید و چون کسی را دستگیر کنید ستمگارانه دستگیر می کنید؟ فاتقوا الله وأطيعون. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. لذا از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید و از ذات بترسید که شما را به چیزهایی که میدانید امداد کرده است. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. شما را به چارپایان و نیز به فرزندان برومند امداد کرده است، همچنین به باغها و چشمه‌ها.
براستی من بر شما از عذاب روز بزرگ میترسم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين. گفتند برای ما یکسان است، خواه ما را پندهی یا از پندهندگان نباشی، نیست این جز همان روش پیشینیان. وما نحن بمعذبين و ما هرگز مجازات نخواهیم شد. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. به این ترتیب او را تکذیب کردند، پس ما ایشان را هلاک ساختیم. بیگمان در این نشانه است، مگر بیشتر ایشان ایمان ندارند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. و بیگمان پروردگار تو هم اوست صاحب قدرت منعم و مهربان. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. قوم ثمود پیامبران را تکذیب کردند چون برادرشان صالح برایشان گفت آیا شما از خداوند نمی ترسید؟ إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. حقا که من برای شما پیامبر امانتکاری هستم، لذا از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. از شما بر این تبلیغ و شما پاداشی نمی جویم، پاداش من صرف بر پروردگار عالمیان است. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم. آیا شما در لذت جویی از نعمتهای اینجا ایمن گذاشته می شوید؟ در این باغها و چشمه ها و این کشتها و نخلستان هایی که میوه نوبر آن نازک و شاداب است. وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون. و شما از کوهها خانه‌ها می تراشید و در آن به عشرت می گذرانید، لذا از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. و فرمان مسرفان را اطاعت نکنید، آنانی که در زمین فساد می کنند و اصلاح نمی ورزند. قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. گفتند واقعا تو از جادو کرده شدگانی، تو نیستی جز بشر مثل ما. اگر راست میگویی پس برای ما نشانه بیاور. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. گفت نشانه ای که آوردم این ماده اشتر است که برای او از نهر این قریه حقابه است و برای شما نیز حقابه است در روز معین. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. به او آزار نرسانید ورنه شما را عذاب روز بزرگ فرو میگیرد. فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. اما ایشان ماده اشتر را پی کردند و بعداً از کرده خیش پشیمان شدند، پس عذاب الهی ایشان را فرو گرفت. حقا که در این نشانه است، اما اکثر ایشان مؤمن نبودند.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم. و بیگمان پروردگارت هم اوست صاحب قدرت منعی و مهربان. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. قوم لوط پیامبران را تکذیب کردند وقتی که برادرشان لوط به ایشان گفت آیا از خدا نمی ترسید؟ إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. بیگمان من برای شما پیامبری امانتکاری هستم لذا از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. از شما بر این تبلیغ خیش پاداش نمی جویم. پاداش من صرف بر پروردگار عالمیان است. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. آیا از همه جهانیان و مردان پیش می شوید و آنانی را که خداوند برای شما به حیث جفت یعنی همسر آفریده است می گذارید بلکه شما قومی تجاوزگر می باشید. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. گفتند ای لوط اگر تو بس نکنی یقینا از اخراج شدگان خواهی بود. قال إني لعملكم من القالين. گفت من از این عمل شما از نفرت دارندگان. رب نجني وأهلي مما يعملون. پروردگار من و خانواده ام را از این عملی که ایشان انجام میدهند نجات بدی. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. پس ما او را و خانواده او همگی را نجات دادیم جز پیرزنی را که در میان باقی ماندگان بود. سپس دیگران را هلاک کردیم و بر ایشان بارانی را از سنچل بارانیدیم. پس چی بد است بارانی بیم داده شدگان. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. بیگمان در این رویداد نشانه است مگر اکثر ایشان مؤمن نبودند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. و بیگمان پروردگار تو هم اوست صاحب قدرت منی و مهربان. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. اصحاب ایکه پیامبران را تکذیب کردند وقتی که شعیب به ایشان گفت آیا شما از خدا نمی ترسید؟ إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. من برای شما پیامبری امانتکاری هستم لذا از خدا بترسید و مرا اطاعت کنید. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. بر این تبلیغ خیش از شما پاداش نمی جویم. پاداش من صرف بر پروردگار عالمیان است. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. پیمانه را کامل بدهید و از آنهای مباشید که مردم را خسارتمند می سازند. وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. و با ترازوهای صحیح وزن کنید و به مردم اموالشان را کم ندهید و در زمین فساد کنان به تبهکاری دست میازید.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. و از ذاتی که شما و نسل‌های پیشین را آفریده بترسید. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. گفتند تو صرف از جادو شدگان و نیستی تو جز بشر مانند ما و یقینا میپنداریم که تو از دروغگویانی. پس اگر از راستگویان هستی پاره از آسمان را بر ما بینداز. قال ربي أعلم بما تعملون. گفت پروردگار من به آنچه میکنید آگاه تر است. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. و این ترتیب او را تکذیب کردند. پس عذاب روز ابر سایه افگن ایشان را فرا گرفت. بیگمان که آن عذاب روز بزرگی بود. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. حقا که در این نشانه است ولی بیشترشان ایمان نیاوردند. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. و بیگمان پروردگار تو هم اوست صاحب قدرت منی و مهربان. وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. و حقا که این قرآن فرود آورده پروردگار عالمیان است. آن را روح الامین فرود آورده است بر دل تو تا از پند دهندگان باشی. بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين. به زبان عربی واضح. بیگمان این امر در کتاب پیشینیان نیز آمده است. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. آیا این خود نشانه برای ایشان نیست که علمای بنی اسرائیل حقانیت آن را می‌دانند؟ ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. اگر ما آن را به برخی از عجمیان نازل می کردیم و اگر آن را بر ایشان می خواند به آن ایمان نمی آوردند. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. و این ترتیب ما آن را در دلهای گناهکاران در آوردیم. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون. به آن ایمان نمی آورند تا آنکه عذاب دردناک را ببینند، اما عذاب بر ایشان ناگهان می آید در حالی که هیچ توجهی به آن ندارند. در این حالت است که می گویند آیا ما مهلت داده می شویم؟ أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. آیا به عذاب کردن ما شتاب می کنند؟ آیا دیدی اگر ایشان را سالها زندگی بهره‌ور گردانیم بعد از آن همان عذابی که به ایشان وعده داده شده به ایشان بیاید، همه چیزهایی که از آن بهره‌ور بودند ایشان را از این عذاب بی‌نیا ساخته نمی‌تواند. وما أهلكنا من قرية
الذكرى وما كنا ظالمين. هرگز ما اهل سرزمین را هلاک نکردیم مگر اینکه برای آنها اخطار دهندگانی بوده است تا مگر پند گیرند و ما هرگز ستمگر نبودیم. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون. شیاطین این قرآن را فرود نیاوردند، نه به ایشان شایسته است و نه هم می توانند که چنین قرآنی به وجود آورند. واقعا ایشان از شنیدن آن یعنی اخبار آسمان ها برکنار شدند. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. پس هیچ معبودی را با خدا نیایش مکن ورنه از عذاب شدگان خواهی بود. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. و خویشاوندان نزدیکت را بیم بده و بال خود را برای مؤمنانی که تو را پیروی می کنند بگستر. اگر تو را نافرمانی کنند پس بگو بیگمان من از آنچه شما انجام می دهید بیزار و بر خداوند صاحب قدرت منی و مهربان توکل کن. آن که تو را وقتی که برای عبادت برمیخیزی می بیند و نیز حرکات تو را در میان سجده کنندگان حقا که هم اوست شنوا و دانا. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. آیا شما را با خبر کنم که شیاطین بر کی فرود می آیند؟ بر هر دروغگوی گناهکاری فرود می آیند. گوش می گیرند و آنچه را شنیده اند به دوستان خود می رسانند و بیشترشان دروغگو هستند. والشعراء يتبعهم الغاوون. پیامبر شاعر نیست، شعرا کسانی اند که گمراهان ایشان را پیروی می کنند. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. آیا ندیدی که ایشان در هر وادی از سخن سرگردان می شوند و ایشان چیزی را می گویند که به آن عمل نمی کنند به جز آنانی که ایمان آورده اند و عمل صالح انجام دادند و خدا را بسیار یاد کردند و چون مظلوم واقع شدند از خود دفاع کردند. ستمگاران به زودی پی میبرند که به چی سرنوشتی دچار میشوند. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت باره. طاسین تلك آیات القرآن وكتاب مبین هدى وبشرى للمؤمنین الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. طاسین این آیات قرآن و کتاب واضح آشکار کننده است، هدایت و مژده برای مؤمنان، آنانی که نماز را به تمام و کمال برپا می دارند و زکات می دهند
و هم ایشانند که بر آخرت یقین دارند. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. بیگمان آنانی که به آخرت ایمان ندارند اعمالشان را برایشان آراسته، پس ایشان سرگردانند. اینهایند که برایشان عذاب شدید است و در آخرت هم ایشانند زیانکارترین مردم. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. و بیگمان قرآن به تو از نزد خدای با حکمت و دانایی رسانیده می شود. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاد قبس لعلكم تصطلون. به یاد آور وقتی را که موسی به خانواده خود گفت بیگمان آتشی را دیده ام، به زودی من از آن برای شما خبری می آورم یا پاره آتشی می آورم تا گرم شوید. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. پس چون پیش آن آتش آمد ندا شد با برکت است آن که در آتش است و آن که پیرامون آن می باشد و منزه است خداوند پروردگار عالمیان. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. ای موسی بیگمان منم آن خداوند صاحب قدرت منی و با حکمت. عصایت را بیفکن. پس چون آن را دید که حرکت می کرد گویی مار سفید باریکی است، برگشت پا به فرار نهاد و به عقب خود ندید. ای موسی مترس، بیگمان پیامبران نزد من نمی ترسند مگر کسی که ستم کرد سپس در بدل آن بعد از بدی نیکی کرد. پس حقا که من آمرزنده و مهربان هستم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. دست خود را در جیب خود درآور که سفید یعنی درخشان بدون لکه یا عیب بیرون آید. اینها از 9 نشانه اند به فرعون و قوم او، بیگمان ایشان قوم فاسق. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. اما هنگامی که نشانه‌های روشنی بخش ما به ایشان آمد آنها گفتند این سحر است آشکار. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. و از روی ستمگاری و تکبر از آنها انکار کردند، گرچه دلشان به آن گواهی میداد.
پس ببین که سرانجام مفسدان چی شد. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنین. بیگمان ما به داوود و سلیمان علم دادیم و آنها گفتند ستایش خدای راست که ما را بر بسا از بندگان مؤمن خود برتری بخشید. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. و سلیمان وارث داوود شد و گفت ای مردم برای ما لسان مرغان تعلیم داده شده است و از هر چیز به ما عطا شده است. واقعا این است همان فضیلت آشکار. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. و برای سلیمان لشکریان او از جن، آدمی و مرغ جمع می شدند و ایشان همه با نظم خاص قرار داده شده بودند. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. تا چون به سرزمین مرچگان رسیدند مرچه گفت ای مرچگان به لانه‌های خود درآیید مبادا سلیمان و لشکریان شما را نافهمیده پایمال کنند. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. سلیمان از سخن مورچه تبسم کرده گفت پروردگارا مرا بر آن دار تا شکر نعمتی را بستایم که به من و به پدر و مادر من عنایت کردی و عمل صالح انجام دهم که مورد رضای تو گردد و به مرحمت خود مرا در صف بندگان صالح خود درآر. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. و او از پرندگان بازجویی کرد و گفت مرا چی شده که هدهد را نمی بینم یا او از جمله غایبان است. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. بیگمان او را شدیداً مجازات خواهم کرد یا او را سر خواهم برید مگر اینکه بر غیاب خود برایم دلیل واضحی بیاورد. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. اما دوره غیاب هدهد صرف کمی دوام کرد. چون بازگشت گفت من معلومات فراگیری کسب کرده ام که تو آن را فرا نگرفته و به تو از سرزمین سبا خبر راستین آورده. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. بیگمان در آنجا زنی را یافتم که بر ایشان سلطنت میکرد و به او از هر چیز داده شده است و تختی بزرگ دارد. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. و
دریافتم که او و قومش به عوض خداوند به آفتاب سجده می کنند. شیطان اعمالشان را برایشان زینت داده است و ایشان را از راه حق باز داشته است و از این رو رهیاب نخواهند شد. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. چرا به خداوند سجده نمی کنند که آنچه را که در آسمان ها و زمین پنهان است بیرون می آورد و آنچه را پنهان می دارید و آنچه را آشکارا می کنید می داند. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. خداوندی که جز او معبودی نیست و پروردگار عرش عظیم است. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. سلیمان گفت به زودی ما خواهیم دید که آیا راست گفته ای یا از دروغگویانی. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. این نامه ام را ببر، آن را به ایشان بیفکن، سپس از ایشان کناره بگیر و انتظار بکش ببین که چی جواب میدهد. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. ملکه گفت ای بزرگان قوم، بیگمان نامه گرامی به سوی من افکنده شده است. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. این نامه سلیمان است و این به نام خداوند بی اندازه مهربان و نهایت با رحم آغاز یافته. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. و به این توصیه شده که بر من برتری مجویید و به سوی من به حیث مسلمان بیایید. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. ملکه گفت ای بزرگان قوم، در این کارم به من فتوا دهید. من تا کنون هیچ کاری را فیصله نکرده ام مگر آنکه شما حاضر بودید. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. گفتند ما صاحب قوتیم و نیروی شدید جنگی داریم، ولی فیصله کار در اختیار توست، پس ببین چی دستور میدی. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. گفت چون پادشاهان به سرزمین درآیند آن را به تباهی میکشانند و اهالی صاحب عزت آن را ذلیل میسازند و چنین میکنند. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. به ایشان تحفه میفرستم و به این ترتیب میبینم که فرستادگان من با چی برداشته برمیگردند. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. چون نماینده ملکه نزد سلیمان آمد، سلیمان گفت آیا مرا به مال امداد می کنید؟ پس آنچه خداوند به من داده بهتر است از آنچه برای شما داده، بلکه این شما هستید که به هدیه خود دل خوش کرده اید. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. به
سوی ایشان بازگرد و به ایشان بگو که با چنان لشکریانی به جنگ ایشان خواهیم آمد که توان مقابله با آن را نداشته باشند. ایشان را از آنجا با ذلت بیرون می کنیم و ایشان احساس حقارت خواهند کرد. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. سلیمان گفت ای بزرگان قوم، کدام یک از شما تخت او را نزد من می آورید پیش از این که ایشان با فرمانبری نزد من بیاید؟ قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. فرد کار آزموده از طایفه جن گفت من آن را پیش از آن که از مجلس خود برخیزی به تو می آورم و بیگمان من به این کار واقعا توانا و امینم. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. شخصی که علمی از کتاب داشت گفت من آن را به تو پیش از آن که چشم بر هم زنی میارم. پس چون سلیمان آن تخت را دید که در نزد او استقرار یافته گفت این از فضل پروردگار من است تا مرا آزمایش کند که آیا شکر می کنم یا ناسپاسی می نمایم. کسی که شکر کند از حقا که برای خود شکر می کند و کسی که ناسپاسی کند یقینا پروردگار من بی نیاز و صاحب کرم است. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. سلیمان گفت تختش را برای او ناشنا سازید تا ببینیم آیا رهیاب می شود یا از کسانی است که رهیاب نمی شود. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. پس چون ملکه آمد به او گفته شد آیا تخت تو این گونه است؟ گفت عیناً این همان است و پیش از این به ما علم داده شده بود و فرمان بردار بودیم. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. سلیمان او را از آنچه در سابق جز خدا می پرستید باز داشت. وی بیگمان از گروه کافران بود. قیل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. به او گفته شد به قصر درآی، اما هنگامی که آن را دید آن را آبی پنداشت که دارای امواج متلاطم است و از ساقهایش جامه را برزد. سلیمان گفت بیگمان این قصری است که از شیشه شفاف ساخته شده است. بلقیس گفت ای پروردگار من واقعا بر نفس خود ستم کرده ام و حالا با سلیمان به خداوند پروردگار عالمیان ایمان آوردم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
و به سوی قوم ثمود برادرشان صالح را فرستادیم که خداوند را بپرستید، اما ایشان دو گروه شدند و با هم به مخاصمه پرداختند. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. صالح گفت ای قوم من، چرا به بدی بیش از نیکویی شتاب می کنید؟ چرا از خدا طلب آمرزش نمی کنید تا باشد بر شما رحم شود؟ قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. گفتند ما با تو و با کسانی که همراه تو اند شگون بد زدیم. صالح گفت مرغ اقبال و ادبار شما در نزد خداوند است، بلکه شما مردمی هستید که آزمایش می شوید. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. و در آن شهر 9 گروه بودند که در زمین فساد می ورزیدند و مصلح نبودند. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. گفتند بیایید به خدا سوگند یاد کنید بر صالح و خانواده او شبخون میزنیم و بعد از آن به ولی او میگوییم ما هلاکت خانواده او را مشاهده نکردیم و از آن خبر نداریم و ما راستگوییم. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. ایشان چاره سنجیدند و ما نیز چاره سنجیدیم در حالی که ایشان احساس نداشتند. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. پس ببین انجام دسیسه ایشان چگونه بود. همین بود که ایشان و قومشان همه را نابود کردیم. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. پس این است خانه هایشان که به سبب ظلمشان ویران شده است. بیگمان در این نشانه است برای قومی که می‌دانند. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. و آنانی را که ایمان آوردند و پرهیزگار بودند نجات دادیم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. و به یاد آور لوط را هنگامی که به قوم خیش گفت آیا کار شرم‌آور انجام می‌دهید در حالی که زشتی این عمل را می‌بینید؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. آیا با مردان و نه با زنان به شهوت پیش می شوید بلکه شما قوم جاهل هستید؟ فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. پس جواب قوم او جز این نبود که به یکدیگر گفتند خانواده لوط را از شهر خود بیرون کنید، ایشان یقینا مردم پاکدامنی هستند. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. پس او و خانواده اش را نجات دادیم جز زنش را که مقدر کردیم از جمله باقی ماندگان در عذاب باشد. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
و بر ایشان بارانی از سنگچل را بارانیدیم و چی بد است بارانی بیم داده شدگان. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. بگو ستایش خدای راست و سلام بر بندگانی که ایشان را برگزیده است. آیا خدا بهتر است یا آنچه به او شریک می آورند؟